این ویدیو داستان زندگی دیکتاتور بیرحمی است که میلیون‌ها انسان را در قرن 20 کشته و 10 میلیون نفر دیگر را به اردوگاه‌های کار اجباری فرستاد. اردوگاه‌هایی که بسیاری هیچگاه از آنها زنده باز نگشتند. جوزف استالین یکی از مهمترین چهره‌های قرن 20 و از تأثیرگذارترین رهبران روسیه است. مردی که اتحاد جماهیر شوروی را از یک جامعه رعیتی به یک ابرقدرت صنعتی و نظامی تبدیل کرد. با این وجود او با خشونت بسیار حکومت کرد و هزاران نویسنده، روشنفکر و مخالف سیاسی را به قتل رساند. سلام و خوش آمدید به کانال پروفایل. ما در این ویدیو داستان زندگی جوزف استالین را برای شما روایت می‌کنیم. دیکتاتوری که برآورد می شود در قتل میلیون‌ها نفر از مردم کشورش در دوران زمامداری سرکوبگرانش دخالت داشته. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید و اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. جوزف استالین در سال 1878 در شهر کوچک گوری در گرجستان و در خانواده‌ای بسیار فقیر به دنیا آمد. او هیچ برادر یا خواهری نداشت و در فقر مطلق بزرگ شد. پدرش یک کفاش ساده و مردی الکلی بود که تنها پسرش را به شدت کتک می‌زد. مادرش نیز زن ساده‌ای بود که در خانه مردم رختشویی می‌کرد. جوزف در دوران نوجوانی بورس تحصیلی برای درس خواندن در یک مدرسه دینی در شهر تفلیس و در یک کلیسای ارتدوکس گرجستانی به دست آورد. او زبان روسی را در مدرسه کلیسا آموخت و در تمام مدت زندگیش با لهجه بسیار غلیظ به این زبان صحبت می‌کرد. زمانی که در مدرسه علوم دینی تفلیس درس می‌خواند تا کشیش شود، مخفیانه شروع به خواندن آثار کارل مارکس و دیگر متفکران انقلابی چپگرا کرد. در آغاز دوران جوانی، در سال 1900 در فعالیت‌های سیاسی انقلابی از جمله در تظاهرات و اعتصاب‌های کارگران شرکت می‌کرد. او سپس به شاخه نظامی جنبش سوسیال دموکرات کارگران روسیه پیوست. همان حزب انقلابی اصلی در روسیه تزاری که پلخانوف و لنین چهره‌های شاخص آن بودند. وقتی حزب در سال 1905 دو پاره شد، او طرف بولشویک‌ها را گرفت که انقلابی تر بودند و رهبرشان لنین بود. در دوره پس از انقلاب 1905، استالین سردسته گروه‌هایی بود که برای تأمین مالی حزب بولشویک بانک‌ها را سرقت می‌کردند. استالین سپس یک دهه با سازمان‌های زیرزمینی سیاسی در قفقاز کار می‌کرد و از 1902 تا انقلاب روسیه در 1917 بارها دستگیر و به سیبری تبعید شد. اولین موفقیت بزرگ استالین در سال 1912 روی داد. زمانی که لنین که در سوئیس در تبعید بود، او را برای کار در کمیته مرکزی حزب بولشویک تعیین کرد. سال بعد استالین مقاله‌ای درباره نقش مارکسیسم در سرنوشت روسیه منتشر کرد. او همچنین نام خود را از جوکاشویلی به استالین تغییر داد، لغتی روسی به معنی مرد فولادی. در سال 1917 استالین از تبعیدگاه خود در سیبری گریخت و به لنین و کودتای او علیه حکومت ملحق شد که نهایتاً به سرنگونی کامل تزارها انجامید. استالین برخلاف دیگر رهبران حزب بولشویک سواد چندانی نداشت و اهل نظریه پردازی هم نبود، اما مرد عمل و سازماندهی و اجرا بود. او در میان همکاران لنین از نظر اهمیت و درجه نزدیکی به رهبر شوروی پس از تروتسکی و زینوویف و کامنوف و بخارین قرار داشت و تا سال 1922 که در نتیجه رقابت آنان به مقام دبیرکل حزب کمونیست شوروی انتخاب شد، هرگز کسی گمان نمی‌کرد که روزی همه آنها را کنار زده و به مقام رهبر بلا منازع شوروی ارتقا یابد.
استالین از سال 1917 تا 1922 در کنار ولادیمیر لنین نقش حاشیه‌ای داشت تا اینکه لنین بیمار شد و از صحنه سیاسی کنار رفت. در اواخر سال 1922 استالین برای اینکه رهبری بلا منازع کشور را در دست بگیرد، لنین را به عنوان استراحت و معالجه و در واقع برای دور کردن او از دسترس دیگران به شهر کوچکی در 50 کیلومتری مسکو منتقل و ارتباط او را با خارج به تدریج قطع کرد. لنین که سال 1922 سکته مغزی کرده بود، در 1923 با آخرین سکته به طور کامل زمینگیر شد. از 1924 تا زمان مرگش هم دیگر نتوانست در گرد همایه‌های حزب کمونیست شرکت کند. در این چند سال استالین مشغول کسب قدرت بود. او به سرعت پله‌های ترقی را در حزب طی کرد و از کمیسر ملل به دبیر کل کمیته مرکزی حزب کمونیست ارتقا یافت. استالین در مبارزه با رقبا و مخالفان سیاسی خود روش موذیانه‌ای داشت. او قبل از هر سازمان دیگر دولتی و حزبی روی دستگاه پلیس امنیت شوروی چکا دست انداخت و درجنسکی رهبر این سازمان را با خود همراه ساخت. استالین به کمک چکا از اسرار زندگی خصوصی و نقاط ضعف افرادی که در مقامات بالای حزبی و دولتی قرار داشتند مطلع می‌شد و از این نقاط ضعف برای وادار ساختن آنها به اطاعت از خود و یا طرد آنان در موقع لزوم بهره برداری می‌کرد. او یک شبکه جاسوسی شخصی نیز در کاخ کرملین به وجود آورده بود و شخصاً مکالمات تلفنی مقامات برجسته حزبی و دولتی را کنترل می‌کرد. باژانوف رئیس دبیرخانه دفتر سیاسی حزب کمونیست شوروی در اوایل حکومت استالین در خاطرات خود می‌نویسد که خود شخصاً ناظر استراق سمع استالین از مکالمات تلفنی داخل کرملین بوده و توضیح می‌دهد که یک مهندس کمونیست چک ضمن نصب دستگاه‌های تلفن داخلی کرملین این دستگاه شنود را در اتاق استالین کار گذاشته بود و پس از نصب و آزمایش دستگاه برای اینکه اسرار آن را بروز ندهد توسط مأموران چکا بازداشت و تیرباران شد. قدرت گرفتن استالین باعث نگرانی لنین در حال احتضار شد و او در یادداشتی به رهبران حزب کمونیست خواهان برکناری استالین بی‌نزاکت از دبیر کلی حزب شد. اعتبار این سند در کنگره حزب به رأی گذاشته شد و عوامل استالین در کنگره به اتفاق آرا به عدم اعتبار آن رأی دادند. این یادداشت تا 30 سال پس از مرگ استالین و در واقع 60 سال پس از نگارش آن پنهان مانده بود. لنین در سال 1924 مرد. در نبردی برای رهبری، وفاداری به لنین یک لازمه از پیش مشخص بود. استالین تشییع جنازه لنین را سازمان داد و در سخنرانی خود تقریباً با عناوین مذهبی از لنین ستایش کرد و وفاداری نامیرایش را به او ابراز کرد. تروتسکی در آن زمان مریض بود و می‌گفتند استالین در مورد تاریخ تشییع جنازه به او دروغ گفته تا او نتواند حاضر باشد. نهایتاً تروتسکی که نزدیکترین فرد به لنین بود مبارزه را به استالین باخت و همانطور که انتظار می‌رفت استالین موفق شد در مبارزه بر سر قدرت رقیب و دشمن اصلی درون حزبی خود را کنار زده و رهبری شوروی را در دست گیرد. البته پیش از این استالین در مقام دبیر کلی حزب کمونیست و با همکاری دو رهبر بانفوذ دیگر زینوویف و کامنوف کارها را قبضه کرده بود. استالین به حمایت زینوویف و کامنوف نیاز مبرمی داشت و اختیارات و امتیازات رهبری را با آنها تقسیم کرده بود، ولی هنگام تشکیل کنگره 14 حزب در دسامبر 1925 استالین که پایه‌های قدرت خود را تحکیم کرده و دیگر نیازی به حمایت یاران قدیم خود نمی‌دید، راه خود را از آنها جدا کرد و دیگر حاضر نشد در مسائل مهم دولتی و حزبی با آنان مشورت کند. یکی از روش‌های معمول استالین در تمام دوران حکومتش ایجاد رقابت و اختلاف بین مقامات مختلف دولتی و حزبی و نظامی بود و با این شیوه می‌توانست هر گروه را به جاسوسی علیه گروه دیگر وادار سازد. استالین در نخستین مراحل مبارزه برای کسب قدرت از دشمنی و رقابت زینوویف و کامنوف با تروتسکی بهره برداری نمود و تروتسکی را به کمک آن دو از صحنه خارج کرد.
بعد از تروتسکی نوبت به زینوویف و کامنوف رسید و این بار استالین از بخارین که در میان رهبران قدیمی حزب موقعیت ممتازی داشت کمک گرفت و هنگامی که رقبای اصلی از صحنه بیرون رفتند، خود بخارین به عنوان انحراف به راست و الغای نظریات بورژوازی مورد انتقاد قرار گرفت و از دفتر سیاسی و کمیته مرکزی حزب طرد شد. بخارین بعدها در دادگاه محاکمه شد و در نهایت تیرباران شد. استالین در مبارزه با رقیبان خود کمترین ملاحظه و ترحمی نداشت و در مبارزه با کسانی که آنها را برای قدرت خود مضر و مزاحم تشخیص میداد به هیچ وجه به خدمات گذشته آنان یا روابط شخصی خود با آنها توجه نمی‌کرد. باجانوف در خاطرات خود می‌نویسد هیچ کس به اندازه زینوویف در قدرت یافتن استالین مؤثر نبود. ولی هنگامی که تصمیم به برکناری او گرفت و چند سال بعد دستور اعدامش را صادر کرد، گذشته‌ها را به کلی از یاد برد. باجانوف که خود شاهد گفتگوی استالین و زینوویف در یکی از جلسات حزبی بوده می‌نویسد وقتی زینوویف خدمات گذشته خود را به استالین یادآوری کرده و پرسید آیا رفیق استالین معنی وفا و حق شناسی را می‌داند؟ استالین با لحن گزنده‌ای پاسخ داد بله خوب می‌دانم. این یک نوع بیماری است که معمولاً سگ‌ها به آن مبتلا می‌شوند. با مرگ لنین، استالین برای تحکیم پایه‌های قدرتش سیاست ارعاب و سرکوب را تشدید کرد. او با ایجاد وحشت در میان مردم بر آنها حکومت می‌کرد. حکومت او به شدت تمامیت خواه بود و هر کسی را که با او مخالفت می‌کرد را از میان برمی‌داشت. اول قدرت پلیس مخفی را افزایش داد و مردم را تشویق می‌کرد که از همدیگر جاسوسی کنند. به زودی همه کسانی که در انقلاب اکتبر 1917 نقش رهبری داشتند بازداشت شدند. اتهام‌های آنها همواره یکسان بود: ارتباط با قدرت‌های کاپیتالیستی و ارتباط با تروتسکی برای توطئه چینی. البته دلیل و مدرک خاصی هم برای این اتهام‌ها ارائه نمی‌شد، بلکه با شکنجه روحی و جسمی متهمان به گناهان نکرده خود اعتراف می‌کردند. استالین از 1924 تا 1938 اکثر رفقای کمونیست و همحزبی‌ها و همرزمان سابقش را اعدام کرد و کشت تا اینکه نوبت به پاکسازی بزرگ رسید 1936 تا 1938. در این 2 سال وحشتناک حدود 1.5 میلیون نفر بازداشت و 750,000 نفر اعدام شدند. در مجموع از اوت 1936 تا مارس 1938 4 دادگاه برگزار شد. 3 دادگاه نمایشی و علنی و 1 دادگاه نظامی غیر علنی. 66 نفر که همه چهره‌های بلندپایه سیاسی و نظامی و بانیان انقلاب و معماران شوروی بودند محاکمه شدند. 50 نفر حکم اعدام گرفتند و 16 نفر به حبس در سیبری محکوم شدند. همه مردانی که این نظام مهیب را برپا کرده بودند اعدام شدند. تنها تروتسکی مانده بود در تبعید در مکزیک که او نیز به زودی به دست مأمور مخفی استالین به قتل رسید. از 6 مردی که لنین در وصیت‌نامه‌اش از آنها نام برده بود، حالا تنها 1 نفر باقی مانده بود: استالین. در تاریخ این عبارت معروف است که در کمونیست کشی هیچ کس، حتی هیتلر، نتوانست به گرد پای استالین برسد. استالین از دوران کودکی عقده حقارتی داشت که در ترکیب با جاه طلبی و خودپرستی او به حسادت و کینه تبدیل شد. او که هیچ نوع آموزش جدی ندیده بود و با هیچ زبان خارجی آشنایی نداشت، در سال 1917 عضو حکومتی شد که حتی دشمنانش آن را با فرهنگ ترین حکومت‌های اروپایی تلقی می‌کردند. استالین که در میان بسیاری از شخصیت‌های برجسته قرار گرفته بود، حقارت خود را به عنوان رهبر سیاسی، به عنوان تئوریسین و به عنوان سخنران به خوبی احساس می‌کرد. حسادت استالین نسبت به روشنفکران واقعی حزب از اینجا سرچشمه می‌گرفت. او فقط در پی قدرت بی حد و مرز نبود، افتخار هم می‌خواست. در عرصه تاریخ نمی‌بایست کسی بالاتر از او پیدا شود.
از این رو با بسیاری از افراد دشمن شد، نه به خاطر آنکه آنان با رژیم مخالف بودند، به عکس برای آنکه خدمات گرانبهایی به رژیم کرده بودند. برژنسکی در کتاب خود چگونگی محاکمات بزرگ تصفیه‌های استالینی را در فاصله سالهای 36 تا 38 مورد بررسی قرار داده و می‌نویسد: در جریان بازجویی از متهمین دادگاه‌ها که همه از مقامات برجسته حزبی و دولتی بوده و بعضی از آنان بیش از خود استالین در جریان انقلاب بولشویکی نقش داشتند، به آنها گفته شده بود که اگر به گناهان خود اعتراف بکنند و تقاضای عفو نمایند، در مجازاتشان تخفیف داده خواهد شد. بسیاری از متهمان خیلی زود تسلیم شدند و چه در جریان بازجویی و چه در دادگاه علنی به جرایم کرده و ناکرده خود اعتراف نمودند و بعضی که مقاومت کردند تحت شکنجه‌های بدنی و روانی ناچار به تسلیم شدند و همانطور که از آنها خواسته شده بود در محضر دادگاه تقاضای عفو و بخشش کردند. این اعترافات به دستور شخص استالین از متهمان گرفته میشد، زیرا استالین نابودی جسم آنها را برای رسیدن به هدفی که از این تصفیه‌ها داشت کافی نمی‌دانست. او می‌خواست با وادار کردن این متهمان به اعتراف و عجز و لابه برای عفو گناهانشان، شخصیت آنها را پیش از سپردن به جوخه مرگ بشکند و تمام افتخارات گذشته آنان را نیز با جسمشان به خاک بسپارد. در سال 1932 در زندگی خصوصی استالین هم فاجعه بزرگی روی داد که هرچند بر روی آن سرپوش نهاده شد، اما در اخلاق و رفتار استالین نسبت به اطرافیانش تأثیرات منفی بر جا گذاشت. این واقعه قتل یا خودکشی نادژدا، همسر 32 ساله استالین بود که به دنبال یک مشاجره لفظی در مجلس جشنی به مناسبت 15مین سال پیروزی انقلاب بولشویکی در روسیه به وقوع پیوست. در کتاب‌هایی که درباره زندگی خصوصی استالین نوشته شده، به این نکته اشاره شده که استالین مردی عیاش و زنباره بود و گاهی در حضور همسر با زنان دیگر عشق بازی می‌کرد. نادژدا که زنی حساس و تحصیل کرده بود، از این موضوع رنج می‌برد و در سالهای آخر زندگی با استالین برای اینکه از این محیط رنجاور دور شود، در دانشگاه مسکو ثبت نام کرد و بیشتر اوقات خود را در خارج از کرملین به سر می‌برد. ولی آشنایی نادژدا با واقعیات زندگی مردم شوروی بیشتر موجب نفرت او از استالین و بحث‌های شدید آنها درباره مسائل سیاسی و اقتصادی شد و در پی یکی از این مشاجره‌ها بود که او را در حالی که 7 تیری در دست داشت در آپارتمانش مرده یافتند. او از استالین 2 فرزند داشت، پسری به نام واسیلی و دختری به نام سوتلانا. سوتلانا در سن 41 سالگی در سال 1967 در اوج دوران جنگ سرد به سفارت آمریکا در دهلی پناهنده شد. استالین در همان دوران اولیه جوانی هم یک بار دیگر ازدواج کرده بود. همسر اولش اکاترینا در سال 1907 تنها 1 سال پس از ازدواج درگذشت. حاصل این ازدواج فرزند پسری به نام یاکوف بود که بعدها رابطه خوبی با استالین پیدا نکرد. گفته می شود که سختگیری‌های استالین نسبت به فرزندش تا حدی بود که او به خودکشی رو آورد و به خودش شلیک کرد، اما جان سالم به در برد. استالین در مورد این واقعه با طعنه گفت او حتی عرضه این کار را نداشت که به خودش شلیک کند و مثل یک مرد بمیرد. یاکوف بعدها در ارتش سرخ خدمت کرد و به دست آلمان‌ها افتاد. آلمانی‌ها پیشنهاد دادند که او را با یک ژنرال آلمانی مبادله کنند، اما استالین این پیشنهاد را رد کرد. بعضی میگویند او در جواب به این پیشنهاد گفته است هرگز یک ستوان را با یک ژنرال معاوضه نمی‌کنم. بعضی هم میگویند او گفته من پسر ندارم. به هر حال یاکوف در اردوی آلمان‌ها کشته شد. گفته شده یاکوف در حال تلاش برای فرار در سیم خاردارهای برقی گیر کرد و کشته شد. بعضی میگویند او دوباره خودکشی کرده بود. همزمان با تحکیم دیکتاتوری استالین، کیش شخصیتی او نیز شدت گرفت. برخی از شهرهای شوروی به افتخار او تغییر نام داده شد و تاریخ شوروی از نو نوشته شد تا نقش بسیار برجسته تری در انقلاب 1917 به او داده شده و دیگر جنبه‌های زندگی او شکلی افسانه‌ای به خود بگیرد.
در همه حوزه‌ها از آثار هنری گرفته تا ادبیات و موسیقی همه از او حرف می‌زدند و اسم او در سرود ملی شوروی هم نقش بست. در زمان استالین نهادهای اجتماعی سنتی مانند ازدواج به عمد متزلزل شدند و وفاداری به دولت جایگزین وفاداری به خانواده و کلیسا شد. تضعیف و تحقیر ازدواج برای تسهیل این روند بود. یکی دیگر از اقدامات مهم زمان استالین ممنوعیت برنامه‌های مذهبی و دینی بود. چون به عقیده مارکس چنین برنامه‌ها و مراسم‌هایی در بردارنده اهداف ضد انقلابی بودند. به این ترتیب کلیساها تعطیل و در برخی موارد تخریب شدند و الحاد در شوروی ترویج پیدا کرد. استالین در سالهای پایانی دهه 1920 مجموعه‌ای از برنامه‌های 5 ساله را برای تغییر ساختار کشور از یک جامعه رعیتی و بر پایه کشاورزی به یک ابرقدرت صنعتی در پیش گرفت. برنامه‌های توسعه‌ای او بر پایه اقتصاد کاملاً دولتی استوار بود و اشتراکی سازی کشاورزی کشور را شامل می‌شد که در آن دولت کنترل تمامی مزارع را در دست می‌گرفت. میلیون‌ها کشاورزی که از مشارکت در طرح اشتراکی سازی استالین سرباز زدند، اعدام یا به مناطق دیگر تبعید شدند. با این سیاست‌ها و تحت رهبری استالین، اتحاد شوروی تا پایان دهه 30 از کشوری با جمعیت اکثراً دهقانی به یکی از قدرت‌های صنعتی جهان بدل شد. با این حال سیاست اشتراکی سازی کشاورزی باعث به وجود آمدن قحطی‌های گسترده‌ای در سراسر قلمرو شوروی شد که در نتیجه آن میلیون‌ها نفر جان خود را از دست دادند. مصادره گندم کشاورزان توسط مقامات شوروی از عوامل قحطی بین سالهای 1932 تا 34 به خصوص در اوکراین، قزاقستان و قفقاز شمالی بود. قحطی مصنوعی که توسط استالین در اوکراین ایجاد شد، مرگ 4 تا 10 میلیون اوکراینی را رقم زد. در سال 1939 و در آستانه جنگ جهانی دوم، استالین و هیتلر یک قرارداد صلح امضا کردند که بر اساس آن هیچ یک به خاک دیگری تعرض نکند. بعد از امضای این قرارداد، استالین کشورهای استونی، لیتوانی و لتونی و همچنین بخش‌هایی از لهستان و رومانی را به خاک شوروی ضمیمه کرد. علاوه بر این، او به فنلاند نیز حمله کرد. در ژوئن 1941 هیتلر پیمان صلح با شوروی را ملغا کرده و به این کشور حمله کرد و در ابتدا به سرعت شهرهای کوچک شوروی را یکی پس از دیگری به تصرف خود درآورد. علیرغم هشدارهایی که از طرف دولت‌های ایالات متحده و بریتانیا و همچنین افسران اطلاعاتی شوروی در مورد حمله قریب الوقوع آلمان به استالین داده شده بود، او اعتنایی به این اظهارات نکرد. همین دلیل در ابتدا نیروهای نظامی شوروی آمادگی مقابله با نیروهای مجهز آلمانی را نداشتند. در حالی که نیروهای آلمانی به مسکو پایتخت شوروی نزدیک می‌شدند، او همچنان در مسکو ماند و دستور در پیش گرفتن سیاست دفاعی موسوم به زمین سوخته را صادر کرد که بر اساس آن نیروهای این کشور قبل از عقب نشینی از هر منطقه‌ای تمامی منابع، آذوقه و زیرساخت‌هایی که ممکن بود برای دشمن مفید واقع شود را نابود می‌کردند. در نهایت در نبرد استالینگراد همه چیز به نفع نیروهای شوروی تغییر کرد. این نبرد که از آگوست 1942 تا فوریه 43 ادامه داشت، با پیروزی نیروهای ارتش سرخ شوروی و شکست نیروهای آلمانی همراه بود و در نهایت ارتش آلمان با تلفات فراوان از سرزمین‌های یخزده شوروی عقب نشینی کرد. نبرد مرگبار با فاشیسم آلمان زندگی 27 میلیون نفر از مردم شوروی را بلعید. پس از تسلیم آلمان در سال 1945، استالین به اشغال و تسلط بر بیشتر کشورهای شرق اروپا ادامه داد و اتحاد جماهیر شوروی را به عنوان یکی از دو ابرقدرت جهانی مطرح کرد و تقریباً تا 4 دهه پس از مرگ او این موقعیت همچنان پابرجا بود. بالا رفتن سن نیز تأثیری در نرم شدن استالین و کاهش سرکوب‌ها نداشت.
دوران پس از جنگ جهانی دوم در شوروی نیز همانند سالهای قبل از جنگ با دستگیری، شکنجه، ایجاد رعب و وحشت، پاکسازی، اعدام، تبعید و کار در اردوگاه‌های کار اجباری در سرزمین‌های یخبندان سیبری همراه بود. در این دوران کوچکترین مخالفتی به شدت سرکوب شده و هر چیز که رنگ و بوی غربی داشت در نطفه خفه می‌شد. او در تمامی کشورهای شرق اروپا حکومت‌های کمونیستی بر سر کار آورد و با آزمایش بمب اتمی در سال 1949 عصر هسته‌ای شوروی را آغاز کرد. در سال 1950 او به کیم ایل سونگ رهبر کمونیست کره شمالی اجازه داد که به کشور کره جنوبی که توسط ایالات متحده حمایت می‌شد حمله کند که در نهایت به جنگ کره انجامید. استالین در سالهای پایانی عمر خود به بیماری پارانویا مبتلا شده بود و به همه چیز سوء ظن داشت. در نهایت او در 5 مارس 1953 و در سن 74 سالگی به دلیل آنچه سکته مغزی اعلام شد درگذشت. جسد او مومیایی شده و تا سال 1961 در آرامگاه لنین در میدان سرخ شهر مسکو نگهداری می‌شد. در این سال بر اساس سیاست‌های استالین زدایی از کشور، جسد او به دستور نیکیتا خروشچف، جانشین استالین، در نزدیکی دیوار کرملین به خاک سپرده شد. پس از مرگ استالین و با انتخاب خروشچف، دوره‌ای از آزادی محدود از راه رسید و مجسمه‌ها و سایر مظاهر کیش شخصیت او برچیده شد. با گذشت سالها از مرگ دومین رهبر اتحاد جماهیر شوروی، نتایج نظرسنجی‌ها در 2 دهه اخیر نشان می‌دهد با وجود حکومت خشن و سرکوبگر استالین، بیش از نیمی از روس‌ها او را دوست دارند و به او علاقه‌مندند. به نظر شما دلیل محبوبیت استالین در روسیه چیست؟ لطفاً در کامنت‌ها برایمان بنویسید که از نظر شما چه عواملی باعث شده مخوف‌ترین دیکتاتور روسیه در قرن 20 تا این اندازه در این کشور محبوب باشد. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.